جوان به دوست داشته‌اش گفت: عزیزم، برایم یک رسمت را بفرست. دختر گفت: باشد، اما به شرطی که یک رسم خواهرت را برایم بفرستی. جوان از جا برخاست و سیگار خود را پرتافت و خوشحال شد. در حال رسم دوست داشته پیشینه‌اش را برای دختر فرستاد. دختر گفت: من هم حالا رسمم را برایت میفرستم. دختر باشد رسم دوست داشته برادرش را برای این جوان فرستاد. جوان خوشحال بود، اما وقتی رسم را گشاد خواهر خود را دید. یادت باشد به هر دستی که میدهی از همان دست دوباره میگیری. وقتی بر ناموس خود گرگ میشوی، بر ناموس دیگران سگ نشو. السلام علیکم. نور شفاء صدور